یه پیغامم به شماها داده خدا، من که قابل این پیغام نیستم. شما به عیسی پیغام میده، میخوای بیای پیش من. حبلی من قلب کل خشوع، با دل شکسته، و من بدن کل خضوع، با یه بدن فروتن و آرام بیا. و من عینی کل دموع، با اشک چشم. اصلا پیغام داده من اشک چشم گناهکار رو دوست دارم. و من عینی کل دموع، خیلی دوست داره صداتون رو بشنوه. این پیغام خودشه، پیغام خودشه. چون در روایت داره گاهی ملائکه بهش میگن این که 10 دفعه اومده صدا زد، ناله زد، گریه کرد، و چرا جوابشو نمیدی؟ میگه اگه جوابشو بدم میره تا مدتی نمیاد. دوست دارم ناله کنم.